بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و سلام علی عباده الذین اصطفی. اما بعد، حادثه که در روز جمعه 8 مهر ماه در زاهدان به وجود آمد، حادثه خونین بسیاری در رابطه با این حادثه حدس و گمان‌هایی میزنند و شایعات گوناگونی در رسانه ها مطرح شده و کم و کیفیت این حادثه، از چگونگی حادثه اطلاع ندارند و حرفهایی را زده می شود که اشتباه است. بسیاری شایع فراکنی می کنند و به دروغ می خواهند که این حادثه را کتمان کنند، بپوشند و ما می خواستیم که روی این اصل اون واقعه و حادثه که در آنجا پیش آمده، در روز جمعه پیش آمده، مقدار توضیح بدیم که واقعیت روشن بشه و حق کتمان نشود و حق که هیچ کسی هم ضایع نگردد، همانطوری که واقعیت هست، همانطوری که حقیقت، نه چیزی کم نه چیزی بیش. و روز جمعه، نماز جمعه مثل سابق بسیار با آرامش برگزار شد. بعد از اینکه نماز تمام شد، اهل سنت معمولا بعد از ادای فرض نماز نافله سنت در محل برگزاری نماز به جا می آورند، نماز ادا می کنند. مردم مشغول شدند و ما از به نماز و نافله و ما از صحن عیدگاه بیرون آمدیم که شلوغ میشه، راه بسته میشه. دیدیم که صدای تیراندازی هست و این حادثه از این قرار بوده که عده‌ای از افراد جوان و کم سن که نماز میخوانند میرن به سمت اونجا کلانتریه که نزدیک مصلی هست و شعاری میدند و بالاخره منجر میشه بعد به پرتاب کردن سنگ چیزی و از طرف اون کلانتری که بعد گزارش ما همینه که یگان ویژه آمده اینجا مستقر شده است و اطراف هم گزارش هایی که ما داریم افراد در بر سر خانه ها دیده شدند که اینها سر خانه ها ایستادند. بالاخره اول همین کلانتری شروع میکنه به تیراندازی، تیر به هدف میزنه، تیر جنگی میزنه. نه تنها به این قسمت هایی که این جوانان شعار دادن، ابراز احساسات کردن، بلکه این تیراندازی را به حتی داخل صحن عیدگاه یعنی مصلی، جایی که مردم به نماز مشغولن، آنجا تیراندازی میکنه و گاز اشکاور آنجا فرط میکنن. قسمت زنان هم گاز اشکاور و هم تیراندازی اون قسمت که یکی از زنان هم کشته میشه، شهادت میرسه. و در داخل صحن مصلی اونجایی که نماز برگزار میشه و دیوار داره و حصار داره و بالاخره این شعار اونا ندادن. این همین جمع کوچکی بوده که نزدیکی کلانتری آمدن. بالاخره از بالای ساختمان کلانتری هم گاز پرتاب میشه، گاز اشکاور، و هم تیراندازی میشه و بعد لباس شخصی ها وارد صحنه میشوند و در همین خیابانی که مردم در از درها خارج میشن که به خانه برن و توی همین خیابان مردم ها تیراندازی میکنند و به تیر میزنند و بیشترین تیرها به سر زده شده اینجا و به قلب زده شده است و معلوم میشه که اینا را تک تیراندازا زدن و متاسفانه یک فاجعه به وجود می آید که ده کشته. آمار تلفاتی که تا حالا به ما رسیده یا آمار دقیق هست بیش از 40 نفره و چون مجروح در این حادثه هست، مجروح خیلی زیاده و
آمار مجروحه را ما دقیق نداریم، ولی میدانیم که متجاوز 100 نفرند و اینها هم دارن، بعضی فوت میکنند و آمار بالا میره و بعضی را جنازه ها را به روستا منتقل کرده، ما آمارشون را نداریم و در نتیجه یک ظلم به وجود آمده که پاسخ الله تعالی را که میده. اینها را به هر حال انسانان و اینها نماز گذارن، نماز خواندند، از نماز دارن به خانه برمیگشتن و هر حال این اتفاق برایشون پیش آمده که در نوع خود بی سابقه هست. بعد از این بلافاصله ما برای اینکه شهر و استان کلا متشنج نشه و امنیت مردم و منطقه به هم نخورد، یک پیام تلویزیونی دادیم و از مردم خواستیم که آرامششون حفظ کنند. به هر حال توصیه کردیم که پیام ما در سطح استان منتشر بشه، مردم برسونند و توصیه کنند که امنیت شهر به هم نخوره، آرامش حفظ بشه. به همین نیت که همین که ما گفتیم که این پیام ما میدیم که آرامش به جا بیاید، برقرار بشه. بعد از او باید این حادثه بررسی بشه که اینجا چه کسانی مرتکب این قتل شدند، چرا امکاناتی که نیروی انتظامی داره به دست، از این امکاناتش مثل گاز اشکاور، تیرهای پلاستیکی هست و بالاخره دیگه امکانات دارن، از اون امکانات چرا استفاده نکردن در جهت متفرق کردن این جمع؟ فاجعه را به وجود آورده، این مردم را کشتن. این بی تدبیری مامورین نیروی انتظامی آشکار است توی این حادثه، مشخص توی حادثه. بعضی میخواین صحنه را تغییر بدن برای اینکه اشتباهاتی که کردن به گردن کسان دیگه بیاندازن و واقعیت همینه که برحال این کشته ها اینقدر مردم کشته شد، مردمی که سلاحی نداشتن، مردمی که برای نماز آمدن، مسلح به شانهشون بوده که نماز ادا بکنن، وضو گرفته آمدن، هیچ نه برنامه و داشته باشن نه فکری داشته باشن برای نماز بیند و اینجا گیر بیفتن و روی این توی حادثه خیلی ما و جامعه کلا مردم نگران و پریشانن که حق و واقعیت پوشیده نشه. بعد از اینکه حادثه پیش آمد و بالاخره مردم خونها را دیدند و احساساتی شدند، توی حاشیه شهر جاهای مختلف بالاخره بعضی درگیری ها بوده، هم تو اون محلات هم تیراندازی بوده، بعضی مردم کشته شدند. ممکنه ماموری همونجا کشته شده که ما مامورین دقیق نداریم، ولی به هر حال بعد ما هم تلاش کردیم، کوشش کردیم و هم معتمدین شهر تلاش کردن که این آرامش برگرده به شهر و الحمدلله امروز روز 9 مهر ماه است، الحمدلله آرامش امروز برگشته. جای گزارش های جزئی داشتیم ولی آرامش حاصل شده است. به هر حال ما هم و مردم همه شکایت دارن، شاکی هستیم روی موضوع که موضوع باید بررسی بشه و احقاق حق بشود و حق مردم که کشته شدن نباید ضایع بشه، خونه‌ای که ریخته نباید اینا به هدر بره و از مسئولان امر، از دستاندرکاران درخواست داریم که این موضوع را بررسی کنند. اگر ما امیدی از این مردم داریم که این مردم هستند که امنیت منطقه و آرامش منطقه را حفظ کردن و از محورهای امنیت همیشه ما میگن که باید ما انصاف رعایت بکنیم. ما تنها نیستیم، مسئولان هم هستند. این امنیت حفظ کردن ما مردم یکی از محورهای امنیت، یکی از محورهای وحدت و
بالاخره با مردم نباید این گونه برخورد بشه. هیچ جایی در کشور سابقه نداره که تو یک روز، تو یک ساعتی هم بیشتر نباشه این همه مردم کشته بشه، این همه مردم زخمی بشه و از جاهای مختلف برای مردم تیراندازی بشه و این حق مردم نبود و این با شریعت اسلام با قانون کشور مطابقت نداره. ما خواهان انصافیم و این مظلومی که من بنده میرسانم به مسئولین که به هر حال این مسئله را باید بررسی کنن و حق این مردم نباید ضایع بشه. من باز مجدد تاکید میکنم مردم استان و مردم شهر زاهدان که امنیت شهر و امنیت استان حفظ کنن، اما حق و حقوقشون را باید پیگیر باشن. ما باید مطالبه حقوقمون که 43 ساله که مطالبه میشه و جواب ندادین، به ما جواب همین نیروها اگر یک دست نبودن، از تمام اقوام بودن، تمام مذاهب بودن، رعایت میکرده یک دیگر را. ولی این داده 43 سال ما که آقا شما از نیروها نظامی و انتظامی اهل سنت را جدا نکنید از این نیروها. همونطور که سابقا در رژیم گذشته بودن، الان که جمهوری اسلامی و طریق اولا شما بگذارید، ولی نیروها را همه یک دست کردن و بالاخره اتفاق پیش آمده که ما امیدواریم که به این رسیدگی بشه. از این مردم باید دلجویی به عمل بیاید و عدالت اجرا بشه. کسانی که این مردم رو به ناحق کشتن باید حتما پایشون به عدالت کشیده بشه و فاسقگوی اعمال خودشون باشه. و صلی الله علی سیدنا محمد.